اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، یکی از احکام اسلامی و سوالهای فقهی که بسیاری از خواهرها و اونهایی که شوهر دارن از موکده و شرگو متحیر هستن، حیران هستن، یک رای حلی میخواین که چیکار کنه و او سوال فقهی که شوهرهای زنا بینماز است و شوهرهای زنا خدا را اعتقاد نداره، پیغمبر را اعتقاد نداره، ائمه اطهار علیهم السلام را اعتقاد نداره، معاد و قیامت و غیره را هیچ کدام شی را اعتقاد نداره. این تر سوال که است کردن. خب از لحاظ فقهی که است باید چیکار کنی؟ از لحاظ نفسیاتی خوی یک در مقام زی نیست که او تر جواب بدی شیره، لیکن از لحاظ فقهی بسیار یک پیچیده مسئله واقعا، یعنی از لحاظ فقهی پیچیده نیست، از لحاظ از که یعنی زندگی را از هم میپاشه. لذا قبل از اینکه ما جواب بدم امزو خاطر ما گزارش منم که علما و فقها و کتاب‌های توضیح المسائل را حتما بخوانین که درباره اوتر شوهرها یا اوتر افرادهایی که اعتقاد به خدا ندارن یا اعتقاد به معاد ندارن فول تحقیق کن، بعض با درسی کن که زباد یک بلوغ مسائل ها ایجاد مشنه. و خب بعض اوقات بعضی ممکنه بعضی ها بگه که مو تحقیقم کردی اول خوب بود، این حالی که است در استرالیا گرم ده یا کم پیسه پیدا کرده یا در کویتا است یا در شهر یورپ است اونجی پیسه پیدا کرده، حالی نه نماز میخوانه، نه اصلا نه که نماز نمیخوانه بلکه اعتقاد به نماز نداره، اعتقاد به پیامبر نداره، اعتقاد به معاد و قیامت و اهل بیت نداره. ما میخواهیم جواب زیر امروز بدیم از کتاب‌های فقها و توضیح المسائل هایی که بیان کردن. واقعا خود ما وقتی که گام خوانده بودم دوباره که خواندم بیخی چون کیسی سم زیاد است بس بیخی کم پریشانم شدم که خدایا چیکار میشه زندگی از بسیار از قاهره. سوالی است که جواب سوالیه که اگر شوهرهای شما در حال تحقیق است، ریسرچ مونه، یعنی یک فرش درو میگم ریسرچ مونه درو اطمینان نداشته، یعنی ساتیسفای نیست تبع از دین و از قرآن و از معاد و از وجود خدا، خب تحقیق مونه. یا کست ای که از دل خو خدا رو مان داره، از دل خو معاد رو مان داره، از دل خو اهل بیت رو مان داره، لیکن کم ذره بی توجهه، کم ذره بی فکر است، لاپروا است. این یک چیز است که برای رای حل ازی باید چیر سمجاو کنه، کتاب‌های علمی بیده، اگر تحقیق منشر از علما رابطه کنه که شوی از مینی ترسته، یعنی فلان کتاب بیده که تاکي او خود ساتیسفای کسته کنه. یک دویم نیشی که بسیار کم ذره واقعا فرض دی، دویم نیشی مشکل است و او باید طرفش توجه بیده آوازی از خواهرها. او یکی اگر شوهرهای شما از روی لجاجت، از روی ضد، از روی اناد یعنی دشمنی و آگاهانه خدا را مان نداره، پیغمبر را مان نداره، اهل بیت را مان نداره، قیامت را مان نداره، هیچ از دستورات الهی را قبول نداره، از روی اناد و آگاهی که است قبول نداره، اینجا باز که است دو فرض خوب د غور گوش کین. ای که اگر این شخص یا این نفر پدر مادر شی یا یکی از پدر مادر شی مسلمان بوده و ای در اونجا پیدا شده، بعد از او بعد دوباره مرتد شده، یعنی بعد از بلوغ که است مرتد شده، یا چون باشه ای که شی یا یکی از مادر شی یا پدر شی مسلمان بوده، باز ایم مسلمان بوده، بعد از بلوغ دوباره که است ای کافر شده، این میگه مرتد فطری. یک دویم نیشی که اگر پدر و مادر شی اصلا از ابتدا کافر بوده و بعد از بلوغی بنده خدا تحقیق کرده یا هر چیز مسلمان شده، بس دوباره که است کافر شده، این میگه مرتد ملی. در هر دو صورت از زنی من برادرانی من که چون مرتد میشه بنده خدا، در این صورت که است ازدواج باطل میشه و نیاز به طلاق هم نداره، یعنی دیگه تو که از این شوهر زندگی نباید کنی، از لحاظ فقه و از لحاظ احکام اسلامی نیاز به طلاق هم نداره. لذا این بسیار یک خطرناک مسئله است که شما باید طرفش توجه کنیم که فوراً شوی خورد توجه دلاو بدی. اولاد شده در بعضی خانه ها اگر واقعا از روی انات و دشمنی
او در پیامبر امان نداره و مرتد شده علی خان یک مسلمان پیدا شده دیگه او طلاق نیاز نداره و باید ازدواج که است باید جدا شونه از او، این ازدواج باطل است، نیاز به است نیاز به طلاق هم نداره. بسیاری از احکام اسلامی عزیزان من میترسته که شما طرفش توجه نمیدی. مثلا همینجا ما یک بریکیت امیر بگم که یک عالمی در منی مجلس خو گفت که یک نفر یک آجایی که است یک زن یک نفر شیر داده بوده و شرایط شیر دادویش هم تکمیل بوده و شرایطی که دین میگه، یعنی از او بعد شده تقریبا بچه رضایی ازی شده. بعد از این آجایی که است که اولاد های داشته، خب اولاد که داشته این بچه که شیر داده که از بیرار شده، بیرار رضایی میگه. بسیار مدت بعد ای که است بچه که یک امزی دختر امزی آجایی که است بوده عرسی مونه و یعنی که خوار سیمونه خوار رضایی خو که باطل بوده و حرام بوده و 6 سال تیر شده از او بعد اولاد و نوسه شده. از او بعد وقت خبر شده و گیری فلان عالم رفته و گفته خب شما خوار بودین، شما برای دیگه محرم بودین، ازدواج شما باطل بوده. به هر حال او از نادانی کار کردین گناهش خو یک لبه بیل که مثلا استنی شما نمیگی، لیکن ازدواج شما باطل است. یک واویلا یک سرصدا ما بین از او فیملی ایجاد شد که چیکار کنی فوراً باید جدا شونه دیگه. ای خو اگر تو خدا رو من در اینی مسئله. لذا عزیزان من برادران من مو باید احکام را باید متوجه شونی. بعضیار وقتی میگی تقلید است کی در تقلید خبر نداره، بعضیار کی اگر بگی که از در عدل الهی توس کی تقلید منی میگم از آیت الله سیستانی تقلید منم، الان که عدل الهی اینا از مسئله عقاید است اصلا اونجی تقلید نموشه. باید خود تو باید برسی، خود تو عقلی دلایل وری خبیری و خدا رو بگی عادل است. همینطور امامت همینطور پیامبر که است و معاد و قیامت و وجود خدا را. لذا عزیزان من اگر مو پیامبران را اگر مو یعنی پیروکار پیامبر هستی، پیروکار اهل بیت هستی و زنها را خصن میگم شما اگر خدا را ماندارین پس کوشش کنین که یک جایی برین ازدواج کنین که از این مشکلات ایجاد نشنه. اگر از او بعد این مشکلات ایجاد شد شوهر خود سمجاو کنین، توبه کنین که نشنه که ازدواج باطل شون از او بعد اولادها چیکار میشه. و او مردهایی که واقعا در استرالیا مورن یا در یورپ مورن الا کم پیسه پیدا مونن و از ابتدا باز سنترا خواندن باز اون رفتن علی زنش منده و زالیتیس شده. یک دختری مسلمان را میگره درو و مواقع عزیز داره که زنش بسیار مؤمنه و شویش ایتیست است و شویش ملحد است، آگاهانه ملحد است. خب این زن باید تو که خانیق اگر دعا میگیری شوی تو اگر تو را آزاد اشته معنیش اینه که تو کدازی دوباره زندگی میتونی زیر یک سقف و یک چت زندگی میتونی، نه، بلکه ازدواج از تو باطل شده و باید فوراً جدا شونی. پروردگار اعلی مور توفیق بده که احکام اسلامی را مصیب و فهمی، احکام فقهی را صحیح بفهمی و بریش عمل کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.